سلام به همگی. برای گرفتن وقت ویزا متریک ایتالیا همین رو گوگل میکنیم، گزینه اول رو میزنیم، این صفحه براتون میاد. این صفحه رو کامل بچه باید بخونین. اون 1700 رو هم باید پرداخت کنیم، 24 ساعت بگذره بعد میتونین این مراحلی که میخوام توضیح بدم و انجام بدین. بچه ها شما بسته به نوع پذیرشی که گرفتین باید بر اساس اون وقت ویزا متریکتون رو رزرو کنین. حواستون هم باشه اگه جایی رو خطا برین جای جبرانی نداره. حالا این تایپ ویزاهای دیگه است که من کاری بهش ندارم، میخوام تحصیل رو بهتون توضیح بدم. خب اگه لیسانس پذیرش گرفتی یا فوق لیسانس و یونیورسیتالی ثبت کردی و ثبت شده این وقت رو باید بگیری. بچهای دکترام همینطور اگه یونیورسیتالی اپلای کردن این وقت رو باید بگیرن. بچهای آیمد که سنتر ایتالیا هم هستن و یونیورسیتالی ثبت کردن این وقت رو باید بگیرن. اینجا هم یه سری اطلاعات ساده از شما میخواد. بچه‌ها وقت عادی بگیرین و تا 6 تا متقاضی میتونن یه وقت بگیرن، ولی خب 6 تا 1700 باید پرداخت بشه. حالا من برای یکی از کلاینت ها میخوام وقت بگیرم، از طریق کارت خودم براش واریز انجام دادم. در این تاریخ شماره کارتم اینه، میزنم، اون 24 ساعت گذشته و به حساب ویزا متریک پول نشسته. بعد اینکه پول نشست شما میتونین فرم رو پر کنین طبق اطلاعات پاسپورتتون و همه چی باید درست باشه. گزینه که درستش رو میزنین، تایید، بعدی. اینجا اگه خدمات اضافه میخواین میتونین انتخاب کنین که به نظرم این کار نکنین، هزینه اضافی براتون داره. گزینه بعدی رو میزنین و یه کد براتون ایمیل میشه. اون کد رو باید اینجا وارد کنین و باز گزینه بعدی رو بزنین. اینجا رزرو وقتتون انجام شده و میگه که باید منتظر باشین تا ایمیل وقت اصلی براتون ارسال بشه. این ایمیل رزروه، این ایمیل وقت اصلیه. خب حالا شما ویزا متریک رفتی، مدارکم تحویل دادی و میخوای ببینی وضعیت پروندهت به چه صورته. دوباره میای گوگل ویزا متریک ایتالیا رو سرچ میکنی، این بار گزینه دوم پیگیری درخواست. شما وقتی که مدارک و تحویل ویزا متریک میدین بهتون یه رسید میده، یه کد داره، اون رو اینجا وارد میکنین، تاریخ تولد و کپچا رو میزنین، استعلام میگیرین که ببینین پروسه‌تون تو چه مرحله‌ایه.